اینجا یک سوال دیگر هم آمده است. انشاءالله که من در باب این مفصل گپ میزنم. یک کس نویسنده است که اگر انسان گوید که خدا در آسمان است، آیا مقصد همین گناهگار نمی شود؟ زیرا میگد ما دستامون طرف آسمان میبرداریم کو. نه برادر، هر کسی گوید که الله در آسمان است، اون عقیدش یعنی بر قائل بودن بر مکان داشتن الله می شود. برای همین یعنی در این هیچگاه این عقیده را قبول نکنید. عقیده اهل سنت نیست که وقتی به خدای مهربان شما مقصد چی نسبت بتیم به جهت، حالان که از همه عقیده ای که تمام دنیای اسلام میخواند، چی سلفیه، چی حنفیه، چی عربه، چی عجمه، عقیده امام طحاوی است، ابوالعز حنفی. بسیار عقیده بزرگ. حتی در همون عباره های عقیدهش آورده است که یعنی الله را هیچ وقت به جهت ششگانه نسبت دادن در کار نیست. یعنی خدا در آسمان، خدا در زمین، خدا در طرف راست، خدا در طرف چپ، این خیلی نسبت نته. یعنی خداوند از این جهت های ششگانه خالی است. برای همین او دست برداشتن برادر عزیز این معنای او را ندارد که خدا در آسمان است. این معناش دیگر. ولی من برای شما میگم که برای چی انسان ها دست شونه، حالا که این اولا خودش به سنت پیامبر ثابته که پیامبر دستش می برداشته میکرد. و اگر به شرطی که الله در آسمان میشید ای دست برداشتن در رو تا باید طرف آسمان میکردی، این بهتر بود. چرا رو تا طرف آسمان نمیکنیم؟ و پیامبر نهی کرده است که شما در وقت عبادت طرف آسمان نگاه نکنید. خدا خواهد در این باب برای شما صحبت میکنم. این عقیده یهودی هاست برادر است که وقتی که برای الله مهربان مکان نسبت میتن که در سوره قاف میگذارد که اونها میگن الله مهربان روز یک شنبه، دوشنبه، سه شنبه، چهارشنبه، پنج شنبه، جمعه میگد در 6 روز حساب کنیم که یعنی زمین و آسمان آفرید و بعد در روز شنبه در بالای عرش رفت تکیه زد و استراحت کرد. نعوذ بالله. خیلی که امروز همین نزاعی های ما بنان سلفی ها که خداوند در عرش میگد قرار گرفت و نشست و با اون مکان نسبت میتن، این عقیده یهودی ها است که در آیت قرآن میگذارد که خداوند در بالای عرش رفت تکیه زد و بعد استراحت کرد. برای همین برادر از این انشاءالله در این باب ما موضوع خاص داریم، از همه جهت شما آگاهی پیدا میکنیم.